ببینید فقها فرمودن، تو روایات هم داره، کسی که وضو میگیره یا غسل میکنه این 3 قسمه. یه قسمه که نه مکروه نه حرام، نه باطل نه مکروه، و اون اینه اینجور که عادتا آدم ها وضو میگیرن، خودش آب میریزه و خودش دست میماله به صورتش دستش، خودش زیر دوش وای میسته غسل میکنه، این گیری نداره، نه باطل نه مکروه. یه قسمه که مکروهه و اون اینه، اون با فرض کنید آفتابه تو دست شما آب میریزه، شما با دست خودتون میشورید، این مکروهه، این اسمش اعانته، کمکه، اما وضو باطل نیست. یه وقت نه، اون آفتابه رو میگیره، با آفتابه روی صورت شما آب میریزه، شما نیت وضو میکنید، این باطله، این اسمش تولیته. تولیت موجب باطلانه، چه وضو چه غسل.